وای برمن بستنی کیلومتری تا حالا دیدید بچه ها؟ ببین انقدر خوشمزه من طالبی شاتو. این داستان تا کی ادامه داره؟ همینجوری میره؟ همینجور میره تا برسه به آخر. اینو کی میخواد؟ تا الان برج میلاد رد کردیم بچه. اینو کی میخواد بکنه؟ میخورم. خب این که نمیشه خوردشی. بچه بلندترین بستنی که تا حالا دیده بودیم کجا بوده؟ اینجا بستنی توچال روبروی پارک ملت. کیلومتری زد برام. آره خدایی از متری گذشت رسید به کیلومتری به قول دوستان. این الان میریزه دیگه نمیده. وای برمن اینو کی جرأت میکنه بگیر دستش؟